حمزه جون شمس‌الله. من کی گفتم شمس‌الله که میگی جون شمس‌الله؟ نمیدونم اسم میاد رو زبونم. میگم جونم ستاره تو زمین آسمونا کدومه؟ نمیدونم خیلی دیار نیست اینجا. هوا ابره. آخه منی همه آسمون ستاره دارن. هوا گرگو میشه. ای پدر سوخته جاسوسا. سگو دیدی؟ ای جاسوسا پدر سوخته. ایشی پنج شد فکر و شانس داشته جنگ الکترونیکی را بنده. فقط پنج شد سل کن. ای جاسوسا پدر سگو پر بالا. انگار من کفتری دیدی ببرم بالا زمین قفس ولی درش بابا نمونه پرواز کنه. الان من یه حسه دارم شانس‌الله. بریمش؟ میگم پنج شد سگو جنگ پدافند الکترونیکی. ای سگو مال آمریکا. معلومه سفیده. کجاش فهمستم؟ کاخ قرمز اومده. بی پدر ما به این چه جنگ الکترونیکی میخواه برده پنج سگو در رادارم جان ما. انگار من فکر کبوتری شکست و بال افتادن میشه نمونه بره. میای بریمش؟ خواهی سرم چنه بیا افتخار ملی کسب کنیم بدبخت. من حیف نوم بیدم برای این مملکت. شانس‌الله بیا اب نره بیا بریمش. شانس‌الله برمش. بیا کنترلش کنیم. ایده قوایی سابنه. آره کنترلش کن. حمزه کنترلش کن نزه. جنگ الکترونیک اسمش موشک نیست. سگو به کنترلمون در ما. سگو با کمترین آسیب شانس‌الله. هیچ آسیب نه شانس‌الله. بل الله اکبر. نشتو الله اکبر. ای به اون لور خاره. الله اکبر. بیا بریم بررسیش کنیم انهدام نبا. نه بله من خیلی دشت نفوذ کردم. سگو بی پدر. سگو بس انی هم جون داره بی پدر. دیگه کنترلمون داره ما. درمون بسشه دیگه ایده کنترل ایمان. موفقیت شدیم. البته مال جوه مشکیش دراریم. سگو مال سیاه. خواهی دسر سیاه ایشالا نابود با سیاه. اما امثال من و تو اینا نابود کرده. ایشالا بمیره ای فلان آمریکا. آمریکا غلط میکنه. آمریکا خورده. آمریکا با پدر و مادر آمریکا لعنت بهش بار. بیا به کامبک برگر بنه. خب بیا بریم دیگه اطلاعاتشون نفاش کنیم. نو کامبک. من به اوباما گفتم تو مناظم به دست پا. شما سالا انگلیسی صحبت میکنه. بیا دیگه.